استیم پیراشکی مغزدار شکلاتی در حال ترکوندن هستن و یکی از پرطرفدارترین آیتم‌های کافی شاپی این روزا. منم به همین خاطر تصمیم گرفتم بهترین رسیپیشو با تمام نکات و جزئیات براتون آماده کنم. پیشنهاد میکنم اصلا از دستش ندید. درست کردن این مدل پیراشکی خیلی راحته. فقط چند تا نکته و ترفند ریز داره که اگر رعایت کنید در نهایت پیراشکیات به همین نرمی و لطافت میشه. اول میریم سراغ درست کردن کرم شکلاتی که دستورشو داخل کپشن برات نوشتم. شیر و زردهای تخم مرغ و وانیل و نشاسته ذرت رو روی حرارت میذاریم و وقتی غلیظ شد بهش شکلات رو اضافه میکنیم و هم میزنیم تا به یک کرم لطیف و یک دست برسه. حالا میریم سراغ درست کردن خمیر پیراشکی. خمیر رو به چونه های یکسان تقسیم میکنیم و داخل روغن داغ با حرارتی که داخل رسیپی بهت گفتم هر دو طرفش رو سرخ میکنیم. داخل شکر میغلطونیم و وقتی سرد شد داخلش رو با کرم شکلاتی پر میکنیم. دوست داری طرز تهیه خمیر پیراشکی رو با تمام نکاتش داشته باشی فقط کافیه این پایین کلمه پیراشکی رو برام بنویسی تا رسیپیشو خیلی سریع برات ارسال کنم. پیشنهاد میکنم حتما درستش کنین چون مطمئنم ازش کلی سفارش میگیری. نوش جونت.